سلام به همه بچه‌های تندخور. امروز میخوام براتون یه ترشی فلفل درست کنم که هر کی بخوره اشکاش خود به خود جاری بشه، نه از ناراحتی یا از سوزش فلفل. خب بریم سر اصل ماجرا و طرز تهیه فلفل ترشی تند. من رفتم 2 کیلو فلفل خریدم، یعنی فروشنده یه جوری نگاه میکرد که نگم برات انگار میخواستم برم مسابقه بقا وسط جنگل آمازون، مثل اینکه به فلفلاش خیلی اعتماد داشت. راستی شما هم قبل از اینکه بریم سراغ سوزش اصلی، اگه کانال رو هنوز سابسکرایب نکردی با همون دستای خوشگل و پرمهرت اون زنگوله بغلش رو دینگ بزن. مرسی عزیز دلم. اول فلفلا رو شستم و گذاشتم کاملا که بخواد خوش بشه. بعد سرای فلفلا رو گرفتم، یعنی اون چوبای بالاشو کندم که صاف و مرتب بشن. خلاصه فلفلا آماده مدلینگ شدن. حالا نوبت شیشه است. بعضیا میان خیلی ژیگول بازی در میارن، فلفلا رو ایستاده کنار هم میچینن، انگار دارن پازل میذارن. منم گفتم آخرش قراره تو شکممون بره، چه فرقی هم میکنه. همه رو خوابوندم ته شیشه راحت و بی دردسر. چند حب سیرم انداختم داخل فلفل ترشیم. یهو گفتم بذار یه کار خاص کنم. برگ بو. میدونم الان میگید کی توی ترشی برگ بو میریزه، ولی باور کنید عطرش یه جوری میشه که انگار ترشی فلفل رفته عطر فروشی و برگشته. اینجا یه بوی خوبی پیچیده. گفتم حالا که دماغتون پر شد از عطر فلفل، یه نفس عمیق بکش و همزمان یه دکمه لایک رو هم فشار بده. اون لحظه میگی که خب این فلفل ترشی ما هم آماده است. یه قاشقم نمک اضافه میکنم. خب حالا میریم سراغ سرکه. من مستقیم سرکه سرد ریختم. یه عده میگن باید بجوشونی. نه واقعا اینطوری نیستش، به خدا لازم نیست. میگن فلفل تلخ میشه، من میگم تلخی که هیچی، تندیش هم از بین میره. دیگه اسمش ترشی فلفل نیست، اسمش میشه ترشی خیار. من که عاشق اون تندیم که یه دونه بخوری کل زندگیت مثل فیلم از جلوی چشمت رد بشه و تمام. اون لحظه میگی که خب این فلفل ترشی ما هم آماده است. ساده، سریع، خوشمزه و از همه مهمتر تند تند تند. امتحان کنید، بعد بیایید تو کامنت ها بگید چند تا لیوان آب سر کشیدید. امیدوارم که دوست داشته باشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.